ببین بچه ها، ما توی درس سه من یه مروری از ابتدا بکنم. الانم بگم برای جلسه بعد بچه ها درس سه رو انشالله خوب مطالعه کنید که من ابتداش بپرسم، بعد حالا تایم داشتیم بریم سراغ درس جان. پس برای انشالله برای یک شنبه آینده درس سه جامعه شناسی رو لطفا خوب مطالعه کنید. خب یه مروری بکنیم ببینیم تو این درس چی گفتیم. عنوان درس در واقع نظم اجتماعی بود، اگر اشتباه نکنم نظم و قواعد اجتماعی هستش. اولین نکته ای که گفتیم، نکته اول، بی نظمی همیشه بیشتر از نظم به چشم میاد و نظم پنهان میمونه از نظر ما. این اولین نکته. دومین نکته ای که گفتیم این که جامعه شناسان در واقع به خاطر اینکه نظم رو به چشم افراد بیارن، بحث آشنازدایی رو مطرح میکنن. آشنازدایی یعنی چی؟ یعنی از نگاه یک فرد غریبه به موضوع نگاه بکنن، چون اون موضوع برای ما خیلی مأنوس شده، عادت شده و عادی شده جلو چشممون. بنابراین میان اون موضوع رو از نگاه یک فرد غریبه در واقع بهش نگاه میکنن تا خیلی از زوایایی که به چشم نمیاد رو ببینن. پس دومین نکته مفهوم آشنازدایی هستش. سومین نکته این که آشنازدایی از در واقع حوزه ادبیات وارد حوزه جامعه شناسی شد. حالا تو ادبیات بحث این که زبان عامیانه رو با زبان شعر می‌خواستن تفاوتش رو در واقع نشون بدن، بحث آشنازدایی مطرح شد. اما تو جامعه شناسی چرا مطرح شد؟ دقت کنید بچه‌ها، این بخشی که ما عادت کردیم بهش و دیگه این نظمی که دیگه به چشم ما نمیاد، تو کدوم بخش دانش ما ذخیره میشه؟ دانش علمی یا عمومی؟ عمومی. ممنون. بله، دانش عمومی. جامعه شناسان در واقع میخوان بیان به این بخش از دانش رو، یعنی این بخش از دانش عمومی رو که تو ذهن ما ذخیره شده، میخوان بیان یه جوری بهش بپردازن که از اون عادی بودنه در واقع درش بیارن، عمیق‌تر به موضوع نگاه کنن. یادتونه بچه‌ها برای دانش عمومی گفتیم انقدر در واقع عادی شده برای ما، اصلا از اهمیتش غافلیم، مثل هوا برای نفس کشیدن که گفتیم اصلا ما دقت نمی‌کنیم به این موضوع که الان تو این اتاق اکسیژن هست یا نه. به محض اینکه یه ذره هوا سنگین میشه متوجه میشیم، ولی اصلا بهش فکر نمی‌کنیم. دانش عمومی هم همینه. پس آشنازدایی که وارد حوزه جامعه شناسی شد، در واقع هدف جامعه شناسان چی بود؟ اینکه به این بخش ذخیره دانشی افراد وارد بشن و جور دیگه نگاه بکنن به این موضوع و در واقع به خیلی از نکاتی که در عمق داستان حالا این بخش دانش عمومی قرار گرفته پی ببرن. من این مثال براتون میزنم بچه ها، خیلی از آداب و رسوم، خیلی از عاداتی که توی خیلی از جوامع وجود داره، مثلا عادت تعارف کردن بچه تو ایرانی ها. هیچ جای دنیا به اندازه ایرانی ها تعارف نمی کنن. شما میری جنس رو میخری، چقدر تقدیم کنم، نه قابل نداره، مهمون ما باش، ولی خدا نکنه که مثلا 100 تومن بالا پایین بعد که داری میدی اون مثلا هزینه شو 100 تومن بالا پایین باشه، خدا میدونه چه اتفاقی پیش میفته. چرا انقدر تعارف؟ مهمون میاد تو خونه آدم انقدر نمیدونم فلان، بعد که از در میری برو وای خسته شدیم بابا، چی بی خود اومدن انقدر نشستن، چرا آخه، چرا انقدر اهل تعارف و انقدر. حالا این تعارف رفته تو دانش عمومی ما بچه ها. یه جامعه شناس میاد به اینجا، به این بخش از دانش عمومی نفوذ میکنه. خب دیگه مثل من و شما مثلا به این موضوع نگاه نمیکنه، یه موضوع عادی، میاد نگاه میکنه چی پشت این داستان هست، چرا انقدر تو ایران تعارفات زیاده، چرا انقدر مثلا، حالا مثال میگم تو بحث، خب همون عادت شده دیگه، زمانه عادت شده، چرا اینجوریه؟ یه جامعه شناس دنبال اینه که چرا این اومده تو در واقع دانش عمومی ما و شده یک عادت. اصلا دیگه وقتی هم به کار میبریم بهش توجه نمیکنیم، اصلا بهش توجه نمیکنیم که مثلا الان یه راننده فرض کنید تاکسی اسنپ وقتی به من میگه مهمون من باش، مثلا میگه، من میگم باش چش دست شما درد نکنه پیاده شم، مطمئن باشین این خیلی براش عجیبه این رفتار من. خب جامعه شناس میاد همینا رو در واقع عمیق میشه توش، دنبال یه سری علل میگرده. این بحث آشنازدایی که
در واقع چی شد که وارد حوزه جامعه شناسی شد. اما نکته بعد بحث نظم اجتماعی هست. خیلی سعی میکنم کمتر. من اتفاقا تو خانه آدم یه وقتایی مثلا میگم، دیدی مثلا مثال میگم، وقتی میان در خونه آدم هم میگم بفرمایید تو اینو دیگه هر همین میدونن در مورد من علکی تعارف نمیکنم، بهشون هم میگم خیلی وقتا اصلا نمیگم بفرمایید تو، من که نه آمادگیشو دارم نه حوصله‌شو دارم نه هیچ. یه وقتی مثلا میگم بیاین تو، بیاین بالا حالا یه چای بخورین، میگم واقعا ببینید الان خودتون دیگه میدونید من واقعا آمادگیشو دارم که شما بیاین بشین یه چای بخورین بعد بریم. به خاطر همین خیلی اهل سعی میکنم خیلی اهلش نباشم، سعی نمیگم اصلا نیستم چون توی فرهنگ بزرگ شدم، ولی تلاشمو میکنم الان دیگه اینا میدونن که من علکی تعارف نمیکنم. یا مثلا مهمون سرزده، من خیلی بدم میاد، به شدت از مهمون سرزده بدم میاد، حتی به نزدیکترین کسانم هم میگم، میگم میخواین بیاین یه تلفن، الان که دیگه موبایل زنگ بزن هستی نمیدونم وقت، اصلا من شاید الان میخوام تو خونم راحت باشم یه دقیقه خودم باشم، همین وسط حال یا پذیرایی همجوری دراز بکشم بنویسم مثلا یه چیزی، راحت باشم. همین، به هر حال هر کسی یه شرایطی داره. خب یه زنگ بزنی، الان که تلفن رو نمیدونم هم موبایل و همه چی هستش دیگه، میدونن همه اینا رو در واقع میدونن و خب رعایت میکنن دیگه. حالا میخوای بیای هم قبلش بگو، نمیخوای حالا چه اصراریه که بیای، من خودم همینطورم، محال جای حتی مثلا میدونم نزدیک خونه خواهرم کار دارم، قبلش مثلا میگم من امروز اونجا مثلا کار دارم، اگه هستی یه دقیقه بیام ببینمت، مثلا از روز قبلش میگم، یا مثلا میگه نه یا میگه آره. به هر حال بچه‌ها آره دیگه الان همش کتابه. به هر حال اینا، این تعارفات تو بخش دانش عمومی ما ذخیره شده. و البته یه چیزی بگم، ما میرسیم به درسی که الگوی تعارف میشه یک الگوی ایدئال، ولی نه این تعارفی که ما داریم به کار میبریم، بحثش جداه. خب جالبه که یه جامعه شناس خارجی در موردش صحبت میکرد، تعارفو میگفت یکی از دلایل این تعارف محبت زیادی که ایرانی‌ها دارن نسبت به هم دیگه، و در واقع یه جوری نگاه مثبت کرده بود به این موضوع. جالب بود، هر کی به هر حال یه دیدی داره دیگه. میگه سوفیا کوتلاکی در واقع یک مردم شناس یونانیه، ایشون میگه ایرانی‌ها میخوان به هم احترام بذارن، محبت کنن، در واقع از این الگو استفاده میکنن، ریشه در واقع احترام به هم دیگه است. آره تو این بخش داستان در واقع الهی نظر کرد. خب بریم سراغ نظم اجتماعی. بچه گفتیم نظم اجتماعی، خود نظم که یعنی هر چیزی رو سر جای خودش قرار دادن دیگه، اینو هممون میدونیم. اما وقتی بحث نظم اجتماعی میشه، یعنی نظم اجتماعی یعنی این که ما در واقع یک سری قوانین و قواعد رو وضع میکنیم برای چی؟ برای اینکه بتونیم کنار هم زندگی بکنیم. پس قواعد و قوانینی رو وضع میکنیم که کنار هم دیگه بتونیم زندگی بکنیم. این از این. و نکته بعد پیامدهای نظم اجتماعی که گفتم هم تو صفحه 21 جوابش هست هم تو صفحه 23. در واقع چه پیامدهایی داره، چه نتایجی داره این نظم اجتماعی؟ کمک میکنه که بتونیم رفتارهای همدیگر رو پیش بینی بکنیم و بدونیم که در مقابل همدیگه چی کار باید بکنیم، چه رفتاری داشته باشیم. نکته بعدی این که اجازه میده که ما با همدیگه ارتباط برقرار کنیم، با هم همکاری داشته باشیم. اینها پیامدهای نظم اجتماعی هست و باعث میشه که مثلا میگم من وقتی که میرم توی فروشگاهی خرید میکنم، اون نظم اجتماعی چارچوب ارتباط من و اون حالا مثلا فروشنده رو مشخص کرده. وقتی که مثلا از یک حدی اون بدتر میره اعتراض میکنیم، چرا؟ چون احساس میکنیم از اون چارچوبه داره خارج میشه. ولی هممون چارچوب ها رو میدونیم که هر کی تو هر جایگاهی چجوری باید با دیگران ارتباط برقرار کنه، توقع خودمون رو، انتظارمون از دیگران در واقع مشخص میکنیم. خب نکته بعد که اشاره کردیم بحث ساختار اجتماعی هست. بچه‌ها ساختار اجتماعی چی بود یادتونه؟ و تو چه گروه‌های بیشتر دیده میشد؟ جامعه شناسی کلام بود دیگه استاد.
آره موضوع جامعه شناسی کلام درسته سمونه، ولی تعریف خود جامعه چی ساختار اجتماعی چی بود یادته؟ نه یادم نیست. بقیه چی بچه ها یادتونه تعریف ساختار اجتماعی؟ ساختار گفتیم یعنی چینش، یعنی ارتباط اجزا با هم دیگه. جان فرناز تو بودی؟ آره بچه نه آیدا جان صدات اصلا نمیاد، اصلا فرنازم یه لحظه صدات اومد بعد از کلاس افتادی بیرون دوباره اومد. ببینید ساختار یعنی ارتباط بین اجزا، رابطه بین اجزا. دقیقا آیدا، ارتباط بین پدیده ها رو میگن ساختار اجتماعی. بهتون گفتم، گفتم کلاس در واقع یک نظام اجتماعیه، کلاس درس یک نظام اجتماعیه، اجزای مختلف داره، از معلم و دانش آموز بگیر تا تخته و میز و صندلی، اینها همه اجزای نظام اجتماعی کلاس هستن. ساختار اجتماعی کلاس میشه نوع رابطه اینها با هم دیگه. معلم چه جایگاهی داره، دانش آموز چه جایگاهی داره، میز صندلی کجا باید بذارین، تخته کجا باید بذارین. ببینید اینو میگن ساختار، یعنی نوع ارتباط اجزا با هم دیگه. ساختار اجتماعی هم در واقع یعنی ارتباط بین پدیده‌های اجتماعی که توی گروه های رسمی خیلی بیشتر به چشم میاد، به خصوص گروه های نظامی. مثلا شما تو گروه خانواده با گروه شغلی اگر مثلا مقایسه بکنید، ممکنه تو تستا بچه نگن تو چه گروهی، خود گروه رو مثال براتون بذارم. هرچی گروه صمیمی تر باشه ارتباط ساختار کمتر توش به چشم میاد، هرچی گروه رسمی تر باشه ساختار توش بیشتر به چشم میاد. مثلا تو گروه شغلی نسبت به خانواده خب خیلی ساختار مشخص تر. من یه مدرسه کار میکردم، در واقع مدیر و معاون خواهر بودن، بچه هاشون هم در واقع دانش آموز من بودن، دوتا خواهر، و خیلی برام جالب بود که این دوتا خواهر همیشه همدیگر به فامیلی صدا میکردن. بعد این مدیره مثلا دوتا دخترش تو اون مدرسه بودن، همیشه به فامیلی بچه هاشو صدا میکرد، برای من خیلی عجیب بود. ولی من خودم مثلا بچه ها رو میتونم با فامیلی صدا بکنم، چه برسه به اینکه مثلا بچه خودم کنم. نه یه مدل های خاصی بودن، اصلا خیلی اون چارچوب رسمی که تو محیط مثلا کار بود و خیلی رعایت میکردن. حالا مثلا مدیر فامیلی دخترش رو صدا میکرد، میگفت مثلا بیا اینجا اینجوری اونجوری، خواهرها همینطور. این نشون میده که ساختار اجتماعی هم اونا تو خانواده جور دیگه هستن با هم دیگه، وقتی میان تو حیطه کار روابطشون در واقع با هم دیگه فرق میکنه. نمیدونم والا، من نمیتونم زیاد نمیدونم. من بچه‌ها رو سه وقته مثلا توی کلاس 7-8 نفر اسمشون هر بلدم، ولی فامیلیاشون وقتی نیز تو ذهنم نمیمونه چون خیلی دقت نمیکنم به فامیلیا. حالا اینا که بچه‌هاشون اینجوری صدا میکنن خیلی جالبه. بله ساختار هر جایی یه جوره دیگه، ساختار هر مدرسه ای، هر اداره ای، سازمانی کلا یه سبکی هستش دیگه. البته این مدرسه که من دارم بهتون میگم دیگه ساختارش خیلی خاص بود، خیلی خاص بود، و حالا اگه یه روزی کلاسمون حضوری شد براتون تعریف میکنم که چقدر خاص بود این مدرسه. خب بریم سراغ نظام اجتماعی. نظام اجتماعی یک ساختار اجتماعی پویا هستش بچه ها. نظام اجتماعی یک ساختار اجتماعی پویا. پویا بودن یعنی چی؟ شما یک خودرو رو در نظر بگید، ماشین وقتی خاموشه یک گوشه پارکه بهش نمیگیم پویا، چرا؟ چون در حال حرکت نیست. اما ماشین وقتی روشن میشه حرکت میکنه، تمام قطعات ماشین رو هم اثر میذارن، از هم اثر میپذیرن. یه قصه یه ذره این برمبر میشه، میبینید که ماشین خوب کار نمیکنه. پس نظام اجتماعی هم همون ساختار اجتماعی پویاست، همه اجزاش با هم در ارتباطن، روی هم اثر میذارن و از همدیگه اثر میپذیرن. این معنی پویا بودن بچه‌ها. پویا بودن پس یعنی اثرگذاری روی همدیگه و اثرپذیری از همدیگه. نکته بعدی که گفتیم، اشاره کردیم که در واقع یک نظام اجتماعی میتونه هم در خودش هم در محیط تغییر ایجاد بکنه. خب پس نظام اجتماعی برای اینکه دوام پیدا بکنه چیکار میکنه؟ هم در خودش میتونه تغییر ایجاد بکنه، هم در محیطش. مثال زدیم، گفتیم شما بگید تغییری که در خودش میتونه ایجاد کنه چی بود؟ مثالش تغییر در خودش.
مثالی که از تغییر نظام اجتماعی در خودش در واقع زدیم. چی بود؟ یادتون نمیاد؟ تو لایه‌های سطحی بود آیدا، درسته تو لایه‌های سطحی، ولی دقیقا موردش رو گفتیم، مثال زدیم. یادتون هست چی بود بچه ها مثالش؟ بحث جمعیت بود دیگه، بحث جمعیت. فرناز میبینم هی میری میای، متوجه شدم. من تا این میکروفون تو رو وصل میکنم از کلاس میفته بیرون، بخاطر همینم وصل نمیکنم. آره مبینا خاکی سری شدن و این داستان. بحث جمعیت گفتیم که یک نظام اجتماعی، ببینید سوالمون این بود، نظام اجتماعی برای اینکه دوام پیدا بکنه چی کار باید بکنه، برای اینکه تداوم داشته باشه. گفتیم میتونه تغییر در خودش ایجاد بکنه یا در محیطش تا بتونه نیازهاشو تامین بکنه. پس یک نظام اجتماعی چگونه میتونه در بلند مدت خودش رو حفظ بکنه در صورتی که تغییراتی ایجاد بکنه در خودش و در محیط؟ برای چی؟ برای اینکه بتونه نیازهاشو تامین بکنه. حالا میبینم فرناز در واقع هی خارج میشه از کلاس، دوباره میاد. بیا الان دوباره رفت کلاس. نتت خیلی نتت ضعیفه فرناز. اما مثالش گفتم مثلا یه جامعه ای تصمیم میگیره که به خاطر اینکه در واقع با مشکل برخورد نکنه چیکار بکنه، در واقع سیاست‌های کاهش جمعیت رو در پیش بگیره یا سیاست‌های افزایش جمعیتی رو در پیش بگیره. ایران قبل از سال 93 همش سیاست‌های کاهش جمعیت رو داشت، از 93 به بعد شده افزایش جمعیت. چین سیاست تک فرزندی رو داره، کشورهای اسکاندیناوی در واقع تشویق میکنن کسایی که فرزند بیشتر داشته باشن. این همون تغییراتی که هر نظام اجتماعی داره تو خودش ایجاد میکنه. یه نظامی میگه من میخوام جمعیتم زیاد بشه، برای تداوم دارم جنبش، چی میگن جنبه، امکاناتش رو، ظرفیتش رو. یه نظامی هم نه مثل چین میگه لازمه که من کنترل کنم جمعیت رو. یه نظامی هم مثل ایران میگه امکاناتش نداریم، هیچی هم نداریم، ولی بچه رو در واقع شما بیارین، کاری به این کارا نشه بشه. ببینید اینا میشه تغییراتی که در خود اون نظام ایجاد میشه. بعد در محیط هم گفتیم در واقع تغییر در محیط همون بحث منابع هستش، برداشت از منابع تجدیدناپذیر. مثلا ایران بیاد تا جایی که میتونه از نفت برداشت بکنه، از گاز برداشت بکنه، اصلا فکر نسل آینده رو هم نکنه، یا کشور دیگه، فرقی نداره. این میشه تغییر در محیط. پس دقت کنید بچه‌ها، نظام اجتماعی دو نوع تغییر میتونه برای بقای خودش داشته باشه. یک، تغییر در درون جامعه، مسائل جمعیتی. تغییر در محیط که میشه منابع در واقع نفت و گاز و اینا که برداشت بیرویه ازش داشته باشه. خاک سر شدن جمعیت هم اون بحث جمعیتی در اروپا هست، سالمند شدن جمعیت. خب مبینا پدیده هم تغییر رو میتونی بگی؟ یادت هست چی بود پدیده هم تغییر؟ خب گفتیم که پدیده های هم تغییر پدیده هایی هستن که میان در واقع تغییر علاوه بر اینکه تو خودشون ایجاد میشه توی پدیده های دیگه هم میان تغییر ایجاد میکنن و بهشون میگیم خب پدیده های هم تغییر دیگه. ببین بچه، پدیده های هم تغییر، تغییر توی پدیده و تغییر پدیده دیگه هم همراهه. نکته ای که هست اینه که ما خیلی وقتا میتونیم وقتی میخوایم در مورد یک موضوعی مطالعه بکنیم، مثلا میگم بیکاری یا پایین آمدن آمار ازدواج، بالا رفتن سن ازدواج، ما میخوایم روی این پدیده از نظر جامعه شناسی مطالعه بکنیم. وقتی روی این پدیده مطالعه بکنیم، میتونیم بیایم اینور بحث رکود اقتصادی رو مطالعه بکنیم، بحث بیکاری رو مطالعه بکنیم. بعد میبینیم ناخودآگاه میرسه به این که وقتی بیکاری این چی رکود اقتصادی زیاد میشه، کنارش بیکاری هم میاد. این دو پدیده هم تغییره، رکود اقتصادی افزایش بیکاریه در واقع افراد. خب افزایش بیکاری، طرف بیکاره باشه بره ازدواج بکنه، یکی دیگر هم اسیر بکنه، خب بیکاری باعث میشه آمار ازدواج میاد پایین، دیگه تن به ازدواج نمیدن. یا در واقع بحث باز مشکل تورم اقتصادی، تورم باز یه موضوع اقتصادی، این باعث میشه سن ازدواج میره بالا. چرا؟
اینقدر طرف باید کار کنه، تلاش بکنه تا بتونه فقط یه جایی رو حالا مناسب اجاره بکنه. خب این تا بیاد به اینجا 30 سالش هم گذشته، پس سن ازدواج میره بالا. اینا میشه پدیده های همتر. خب این تا سر جامعه شناسی تبیینی که در واقع جلسه قبل اشاره کرد. آیدا جان الان صدامو داری؟ آیدا یه بار برو بیرون، بیا دوباره وارد کلاس شو اگه صدامو داری. سراغ جامعه شناسی تبیینی. گفتیم تبیین تو روانشناسی داشتیم بیان علت در واقع هر چیزی رو، بله دقیقاً چرایی میشه تبیین، و اینکه چرا یک پدیده ایجاد میشه، چرا یک پدیده از بین میره. حتی تو روانشناسی بچه توی تستا گفتم دیدید که مثلا تو گزینه ها میگن که کدوم به تبیین اشاره داره کدوم توصیف، اینجوری زیاد بهتون تست میدن به روانشناسی. هر کدومی که حالت سوالی بود و به در واقع بیان یک علت، دنبال بیان علت بود، تبیین بود. حالا تو تبیین ما خیلی وقتا بچه ها یه سری پدیده ها رو مثلا میگم، مثال میگم، من الان میگم که به عنوان مثال چرا بچه ها درس نمیخونن. خب میخوام این موضوع رو تبیین کنیم. وقتی که دنبال تبیین این موضوع میریم، یه پدیده ها که احساس میکردیم مثلا ربطی به هم ندارن، وقتی میایم علت این موضوع رو بهش بپردازیم، میبینیم اتفاقا این پدیده ها ارتباط با هم پیدا میکنن، یک ارتباط جدید در واقع بینشون برقرار میشه. مثلا میگم تدریس آنلاین انگیزشون رو گرفته، یا نمیدونم فرض بفرمایید نوع تدریس فلانه، آزمون ها اینجوری شده، بخشنامه هایی که جدید اومده، تمام این دلایل رو خانواده ها، نگاه خانواده ها، فشاری که روی بچه ها هست، همه دلیل ها رو میتونیم چیزایی که اصلا فکر میکردیم به هم هیچ ربطی نداره، همه رو توی یک ارتباط جدید در واقع ببینیم که علت در واقع یک پدیده هست. مثال که کتابتون زده، حالا بحث نمیدونم انبساط در مورد فلزات باعث حرارت باعث انبساط میشه، یا اینکه فرض بفرمایید تمام قوانین فیزیکی، شیمی، اینها همه بحث تبیین توش هست، اقتصادی هم همینطور. نکته که فقط گفتم خط بکشید، بحث در واقع همبستگی اجتماعی بود. ببینید تو جوامعی که الان نمونه این همبستگی اجتماعی که انحرافات هم میگیم کمتره، الان تو جامعه ما متاسفانه باید اینو بگیم، وقتی که نگاه میکنیم آمارا رو میبینیم و حالا یه ذره مطالعه بیشتری روش میکنیم، میبینیم که مسائل اقتصادی در درجه اول باعث خیلی از مسائل شده، خیلی از در واقع انحرافات. بعد این انحرافات اومده تو جامعه تأثیر گذاشته، میزان جرم زیاد شده، بعد بی‌اعتمادی، بعد میایم تو همینطوری مسائل جامعه شناسی، روانشناسی، همینطوری پیوسته با هم دیگه نگاه میکنیم، میبینیم که در واقع وقتی که جامعه مردم نسبت به هم اعتماد ندارن، مردم از هم میترسن، فکر هم دیگه نیستن، اینجا دیگه انحرافات زیاد میشه بچه، خودکشی زیاد میشه. وقتی که ما تو مثلا حالا خیابون داریم حرکت میکنیم، هیچ جوری اعتماد نداریم، شیشه ها رو میگن بدین بالا، نمیدونم یه خب من همکار، یکی از دوستانم همکارم هم همین جلو داشبورد موبایلشو گوشیشو تو پشت چراغ قرمز برداشت و رفت، از یه ذره شیشهش پایین بود، خیلی نه دقیقاً همش باید نگران باشیم، درا قفل باشه، کیفمون رو پشت میذاریم، بر ندارم پیاده داریم میریم، اگه صدای یه موتوری بیاد باید حواسمون باشه، نمیدونم میگن طلا زیاد همراهتون نباشه، گوشی تو دستتون نگیرین. همم دیدیم این اتفاقات رو. چرا انقدر جرم زیاد شده؟ چرا انقدر بزهکاری زیاد شده بچه ها؟ و مردم به هم بی‌اعتمادن. بحث فقر، بحث رکود اقتصادی. ببینید
این امنیتی که اینها هی میگن مثل اینجا نیست، مثل اینجا نیست، اولا که ما نمیخوایم خودمون با کشورهای سطح پایین مقایسه بکنیم. مثلا میگم شاید، من نمیدونم، مثلا شاید توی سری کشور آفریقایی بله امنیت نباشه اینجوری، ولی خیلی کشورهای پیشرفته، کشورهای اروپایی رو وقتی ما نگاه میکنیم خیلی از موارد امنیتی رو در واقع توش میبینیم که حالا من نمیخوام یکی یکی در واقع در موردش صحبت بکنم. خب اینها ببینید مسئله که الان تو کتاب کنم اشاره کرده، میگه همبستگی اجتماعی که زیاد باشه انحرافات هم کم میشه. همبستگی اجتماعی زیاد باشه خیلی از مشکلات حل میشه بچه‌ها. اینو تو اقتصاد صد بار گفتیم. آره همیشه همینه سمون، همیشه اومدیم با بدبخت خودمون مقایسه کردیم. این دیدید که یه چیزی گرون میشه، واکنش ایران با جوامع اروپایی مردمش چجوریه؟ شما فقط هم یه چیز خیلی ساده رو در نظر بگیر، چقدر همبستگی اونا زیاده. همه با هم نمیخرن، همه با هم همراهی میکنن، قیمت میاد به ایران. دقیقا همه میخوان در واقع از اون یکی جلو بزنن. برای اینکه چی؟ برای اینکه بره یه ذره بیشتر بخره، به هموطنش نرسه. این میشه همین مشکل بچه‌ها. اینکه جا میگم تو بحث جامعه شناسی روان شناسی وقتی میای اینا رو مطالعه میکنی فاجعه است. واقعا تو جامعه ایران خیلی خیلی مشکلات هستش که اصلا حالا وقتی آدم میخواد حتی گفتنش هم آزاردهنده است، چه برسه اینکه آدم وقتی میبینه این مسائل رو. من خودم مثلا فکر کنم بهتون گفتم یکی از چیزایی که همیشه تو ذهنم مثلا خیلی آزارم میده، یه دفعه پیش اومده بود، رفته بودم خیلی جنوب تهران رفته بودم، یه آقای جوان خیلی معقول، خیلی ظاهر خوب چیز میفروخت، وانت هندونه بود. واقعا آیدا به خدا قسم میرسه به اونجا یه چیزی انقدر، الان میگم این مثلا این موضوعی که من دیدم، این طرف فوق لیسانس داشت، فوق لیسانس مکانیک داشت اگر اشتباه نکنم، چقدر این آدم تلاش کرده، درس خونده، زحمت کشیده، بعد آخرش باید وایس اونجا هندونه مثلا بفروشه. میدونید هندونه فروشی کار بدی نیست، اما کاریه که مهارت نمیخواد، مهارت تحصیل دانشگاهی نمیخواد. من هیچ شغلی رو اهانت نمیکنم بهش، قرارم نیستش که هیچ شغلی نادیده گرفته بشه، ولی هر شغلی یه جایگاهی داره از نظر اقتصادی و از نظر اجتماعی. یه شغلی رو شما باید 10 سال درس بخونی تا بری مثلا توی جایگاه قرار بگیری. یه شغلی رو نوای دوره کوتاه هم میتونی بری در واقع انجام بدی اون کار رو. این که تو جامعه ما میرسیم بعد حالا وقتی میشه پای صحبت این آدم بحث خانواده و پیشینش و اینا رو میبینی دیگه اصلا فاجعه و اعصاب آدم به هم میریزه که چرا این اتفاق باید بیفته. بعد وقتی باهاش صحبت کردی کاملا مشخص بود این آدم آدم تحصیل کرده، آدم اصلا لذت میبردی از صحبت کردن باش. بعد این آدم از جبر روزگار تو این شرایط قرار گرفته که یه آدم حالا با سواد خیلی پایین هم میتونست از پسش بر بیاد. آره سمانه، واقعا تو جامعه ما متاسفانه اینجوری هست، ولی ما هر کاری رو به خاطر جامعه و دیگران انجام ندیم، به خاطر خودمون انجام ندیم. درس خوندن در درجه اول فایدهش برای خودمونه. نه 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 اینجوری فکر نکن، قطعا تو زندگی خود حداقلش اینه در آینده در واقع فرزند شما یک مادر تحصیل کرده داره، این حداقلش ها دارم میگم. البته این خودش خیلی تاثیر بزرگیه، این خیلی مهمه، ولی تو جامعه آینده خب فرق داره مثلا با ماها. فرزند شما مثلا یک مثلا پدر مادر تحصیل کرده داره، این خودش خیلی فرق میکنه. بحث تحصیل رو نمیتونیم منکرش بشیم، ولی متاسفانه جامعه ما آها آره واقعا همینه. آره این همه بعد از همه مهمتر میدونین چیه؟ جامعه برای این آدم هزینه کرده. شما ببینید مدارس دولتی، دانشگاه دولتی، وقت دانشگاه دولتی رفته بود، دانشگاه دولتی خب پول نمیده دیگه، یعنی دولت داره هزینه برای تو میکنه، این درس رو داری میخونین. جامعه هزینه کرده برای این آدم ولی ازش استفاده نمیکنه. بعد یه آدمی که معلوم نیست مدرکش اصل فرع چیه میاد میره میشه رئیس مثلا یه بخشی، الکی هم فوق لیسانس و دکترا و همه چی بهش میگن، ولی توی مصاحبه نمیتونه دو تا کلام حرف بزنه. خب ببینید اینه مشکل ما الان، اینه بچه‌ها ضعف ما الان اینه که رسیدیم به اینجایی که الان هستیم متاسفانه. خب دیگه بیشتر از این نمیگیم، بریم سراغ بحث اون پاورقی صفحه 25. گفتم خیلی مهمه بچه‌ها، دقت کنید، بحث پوزیتیویسم هست. گفتیم که ما سه تا رویکرد جامعه شناسی داریم، جامعه شناسی تبیینی،
تفسیری تفهمی که درس بعد میخونی چهار انشالله و انتقادی. خب طبیعی رو اسم دیگهش پوزیتیویستیه، جامعه شناسی پوزیتیویستی. آره بچه هیچ دیگه نمیگیم. اوین الان جا نداره بخواییم ما بریم، بذاریم نداره قلبت داشته بعدم بیان سراغ ما. ببینید جامعه شناسی تبیینی در واقع همون جامعه شناسی پوزیتیویستیه. پوزیتیویسم یعنی چی؟ یعنی وحدت روش. تو انگلیسی پوزیتیو یادتون باشه، حالا این کلمه نیست ولی پوزیتیو یعنی مثبت. این پوزیتیویسمی در واقع اسم دیگه جامعه شناسی تبیینی است، یعنی وحدت روش. جامعه شناسان پوزیتیویسم چی میگن؟ میگن تمام علوم. نه منم میام پیش جرایدا. آها بندام نمیگم یه کاری کنه اقلا بندمون یه جا باشه بتونیم حضوری با هم تست کنیم. ما که داریم میریم اقلا حضوری شه. حالا یه وقتی پیش شد چه میدونیم. خب بریم سراغ بحثمون که گفتیم در دیدگاه پوزیتیویستی بچه ها میگن تمام علوم از یک راه به دست میاد. اون راه هم چیه؟ حس و تجربه. دقت کنید. پس پوزیتیویسم یعنی وحدت روش. وحدت روش علوم یعنی همش از یک روش به دست میاد که اون روش هم فقط روش در واقع حسی و تجربی هستش. روش مطالعه یکسان. اما نکته بعدی که اشاره کردیم در واقع گفتم دانش تجربی. آره خوبه آناس، خیلی خوبه، دست شما درد نکنه، مرسی. آلوورا هم خوبه بیاری، من دوست دارم آلوورا هم بد نیست، روی پوستم خراب نشود. خب دست شما درد نکنه، لطف داریم. بحث بعدی بچه ها تبیین های تجربیه. تبیین تجربی یعنی چی؟ یعنی توی جامعه شناسی تبیینی دقت کنید میگن فقط تبیین های تجربی به رسمیت شناخته میشه. تبیین های تجربی یعنی چی؟ یعنی تنها عللی که ما میتونیم با مشاهده، با حس، با تجربه به دست بیاریم. پس تبیین تجربی یعنی چی؟ یعنی الان مثلا من دارم میگم که چرا جامعه ایران اینجوریه، بعد بیان بگم ما تو روایات اینو داریم، استدلال اینو میگه، شهود اینو میگه، عقل اینو میگه، میگه که همه اینا رو بذار کنار، فقط ببین روش تجربی چی میگه. فهمیدین؟ پس تبیین تجربی میگه یه چیزی رو بگو که بتونیم ببینیم، مشاهده پذیر باشه، تجربه پذیر باشه، آزمایش پذیر باشه، وگرنه در موردش نمیتونیم حرف بزنیم. جامعه شناسی تبیینی اینو میگه بچه‌ها، میگه هر چیزی رو که این پدیده‌های طبیعی، الان اینجا سیل اومده، بریم علتش رو پیدا کنیم. جنگلا رو مثلا درخت‌ها همه رو زدن، باعث شده که مسیر این که آب جنگل رو میشوره و میاد همینجوری میاد و وارد شهر میشه مثلا. این دلیل، خب بله اینو میتونیم ببینیم. میگن برای پدیده های اجتماعی هم باید یک دلیلی بیاری که مشاهده پذیر باشه. به خاطر همین بحث های اخلاقی و اینها خیلی تو جامعه شناسی تبیینی مطرح نیست بچه‌ها. اصلا بحث اخلاق و ریزی که تو درس چهار میخونیم. مثلا یه مقطعی میومدن اندازه جمجمه افراد رو در واقع سر رو اندازه گیری میکردن، بعد میومدن میگفتن که نژاد از کسایی که مثلا میگم این شکل جمجمه رو دارن جز نژاد برتر هستن، یا کسایی که سفید پوست هستن نژاد برترن، سیاه پوستا چون سیاه هستن از تمام حقوق حالا انسانی و اجتماعی باید محروم باشن. ببینید این میشه جامعه شناسی تبیینی یه بخشی، چون نه که حالا فکر کنی همش همینه، نه اون ابتدا که در واقع مطرح میشه. جامعه شناسی تبیینی میگه هر چیزی رو باید مشاهده کرد، اون دلیل قبول. به خاطر همین تبیین های تجربی در واقع قابل قبوله و میگن دانش علمی فقط از حس و تجربه به دست میاد. پایه‌گذار جامعه شناسی چه کسی بود بچه‌ها؟ اسمش مهمه، باید یاد بگیرید. پایه‌گذار جامعه شناسی کی بود؟ آگوست کنت فرانسوی، که ابتدا اسم جامعه شناسی رو گذاشت فیزیک اجتماعی. بله چرا گذاشت فیزیک اجتماعی؟ به خاطر اینکه میگفتن جامعه شناسی و علوم اجتماعی شبیه علوم طبیعیه و جامعه شناسی به علم فیزیک خیلی نزدیکه. در واقع یه سری قانون و قواعد هستش، یه سری فرمول، یه سری قانون. به خاطر همین اول گذاشتن فیزیک اجتماعی، بعد شد جامعه شناسی.
نکته ای که مهمه بچه ها روی کرده آگوست کنت هست. جامعه شناسی آگوست کنت از نوع جامعه شناسی تبیینیه. بسیاری از بزرگان جامعه شناسی بچه ها روی کرده تبیینی داشتن، از مارکس اسپنسر، از امیل دورکیم، همین آگوست کنت، ماکس وبر، کارل مارکس، اینها همه جامعه شناسیشون تبیینی بود. بنیانگذارش که کنت خود، یعنی من اینو جلسه قبلا بهتون گفتم اگر در مورد روی کرده بخوام سوال بهتون بدم، مثلا بگم روش یا موضوع جامعه شناسی کنت چی بود، شما باید بدونید منظور از جامعه شناسی کنت همون جامعه شناسی تبیینیه. بعد موضوع جامعه شناسی تبیینی رو بگید، دقت کنید. پس جامعه شناسی کنت جامعه شناسی تبیینی بود. جمله زیر عکس رو هم گفتم، خیلی مهمه که این جلسه میخوایم در موردش بگیم. جامعه شناسی تبیینی روش مطالعه طبیعت جامعه یکسانه. تا اینجا رو قبلا گفته بودم، حالا بریم سراغ بحث جدیدمون. صفحه 26 بچه ها، این قسمت. خب از خط اول در رویکرد تبیینی تا هدف علوم طبیعی هست. اینو خط بکشید، خیلی هم مهمه. تو صفحه 27 اون پایین تو جدوله گفته، اونجا در واقع من سوالش رو میگم، اینو حتما خط بکشید که بخونید. سوال برای این قسمت من نمیگم. پس این 6 خط رو خط بکشید. میگه توی رویکرد تبیینی پدیده های طبیعی مثل پدیده های اجتماعی مثل پدیده های طبیعی هست. این اولین نکته مهمش. پس میگه در رویکرد تبیینی پدیده های اجتماعی مثل پدیده های طبیعی هست. بعد جامعه مثل طبیعت هست. پس روش مطالعهشون هم یکسانه که تو اون زیرنویسون عکس گفتیم. روش مطالعه جامعه و طبیعت یکسانه. این هست. در واقع روش مطالعه جامعه همون روشیه که تو مطالعه طبیعت. این باز تکراره. روش مطالعه جامعه و طبیعت یکسانه. همونطور که علوم طبیعی با شناخت نظم موجود در طبیعت امکان پیشبینی، پیشگیری و کنترل طبیعت رو فراهم میکنن، جامعه شناسی هم با شناخت نظم اجتماعی به انسان‌ها قدرت پیشبینی، پیشگیری و کنترل میده. این هدف جامعه شناسی طبیعیه. این پدیده‌های اجتماعی مثل پدیده‌های طبیعی موضوعشه. موضوع پدیده‌های اجتماعی در جامعه شناسی طبیعی اینه. پدیده‌های اجتماعی مثل پدیده‌های طبیعی. روش مطالعه که تو مطالعه طبیعت، این در واقع روش مطالعه همون حس و تجربه است. حس و تجربه که میشه روش. اینم که گفتیم با شناخت نظم اجتماعی قدرت پیشبینی، پیشگیری و کنترل جامعه رو میده، میشه هدف که اشاره کرده در این رویکرد یعنی تبیینی. هدف جامعه شناسی مانند هدف علوم طبیعیه. ببینید این چند خط تو خط بکشید، همین چیزی که نوشتم ریز والاش بنویسید. سوال نمیدم بهتون، سوال رو صفحه بعد میگم. خب اینجا کسی به خواستی نداره. استاد یه لحظه صفحه میبریم بالا. آره میرسی. هر وقت نوشتیم بگیم بریم سراغ ادامه. برم صفحه بعد. سلو استاد بریم سامانه نوشتی بریم. خب ببینید حالا اینجا، ببینید خیلی مهمه این، همین چیزایی که الان گفتیم اونجا. موضوع جامعه شناسی تبیینی پدیده‌های اجتماعی پدیده‌های طبیعی هست.
روش این دیگه سوالش اینجوری میشه، موضوع جامعه شناسی تبیینی چیست، روش جامعه شناسی میخواید ننویسید، سوالم ننویسید مشخصه، میخواید سوالم بنویسید اینجوری میشه، موضوع جامعه شناسی تبیینی چیست، روش جامعه شناسی تبیینی چیست، هدف جامعه شناسی تبیینی چیست، دقیقاً چیزایی که توی اون قسمت گفتیم. این سه تا روی کرد بچه‌ها، هر سه تا موضوع روش و هدفش رو داریم تو درس‌های مختلف و پای ثابت سوال امتحان نهاییه، حتماً دو تاش خواهد بود بچه‌ها. یعنی یا مثلا اینجوری میگن جامعه شناسی تبیینی روشش چیه مثلا، یا میگن که کدوم دیدگاه در واقع هدفش پیشبینی و کنترل پدیده‌های اجتماعیه، به این شکل هم سوال میدن. اینا رو خوب یاد بگیرید. میگم یکی از سوالای پرتکرار امتحان نهاییه برای هر سه تا روی کرد. بالاش که اصلا چیز خاصی نداره، در مورد ماشین در واقع صحبت کرده که میگه ماشین یک با یک نظم خاصی کار میکنه، قطعات کار میکنن، جامعه شناسی تبیینی میگن جامعه هم همینجوریه. حالا ببینید این عکسی که نشون داده داره یک پدیده طبیعی رو نشون میده، خب کاملا یک پدیده طبیعیه، میگه و برای ماه منزل ها معین کردیم، این پدیده کاملا طبیعیه. و این نظم اجتماعی در چین دقیقاً ببینید بچه‌ها نگاه کنید، یه ذره این ورون ور نیست، حالا چیز این درس سخته؟ نه آیدا جان سخت نیست، فکر نمی کنم سخت باشه، حالا یه ذره بخونی متوجه میشی که تکرار بشه برات ساده میشه. آره ببین این، نگاه کنید بچه ها یه ذره این ورون ور نیست، حالا مثلا صفای مدارس ایران رو بیاییم ببینیم دیگه، خودتون میدونی چه جوریه. آها دقیقا مبینا اشاره کرد دیگه، یکی مثلا اون تد وایساده، یکی مثلا این جلوتر نشسته، یکی تازه از در مدرسه داره میاد تو، یکی دلاشو داره بند کفشش میبنده دیگه. اصلا بله همینه، قطعا همینه. حالا اینو میخوام بگیم اینم خوب نیست بچه‌ها، این شکلش هم زیاد خوب نیست. شعر میکنم این، حالا میرسیم تو درس چهار، این شدت نظم اجتماعی مشکلات دیگه ای رو به وجود میاره. حالا تو جامعه شناسی تبیینی در واقع خیلی تاکید دارن به نظم اجتماعی، دقت کنید تو جامعه شناسی تبیینی خیلی تاکید دارن و حتی خود یه سری جامعه شناسان اومدن ایراد گرفتن به این موضوع، ما تو درسای بعد بهش میپردازیم. اینجوری میخواد بگه، میگه ببینید طبیعت رو از چه نظمی برخورداره، همه چی سر جای خودش، همه چی اوکی، تو نظمی که جامعه شناسی تبیینی بهش میپردازه دقیقاً به همین موضوع تاکید میگه، مثل پدیده‌های طبیعی باید هر چیزی سر جای خودش باشه تا خروجش هم در واقع خوب باشه. خوبه، این خوب نمیگیم بده، ولی تا یه جایی که حالا تو درس چهار میگیم تا کجا، یعنی نظم اجتماعی تا جایی که خلاقیت رو از انسان ها نگیره خوب. خب بریم سراغ این قسمت. اینجا باز چیز خاصی نداره، میگه ما از خودرو استفاده میکنیم، نمیدونم اجزای خودرو رو به شکل بهتری سعی میکنیم بشناسیم، خودرو بهتری بسازیم، تو زیست شناسی و پزشکی هم همینطور. میگه همش دنبال اون نظم و قاعده هستن که تو علوم طبیعی ها که استفاده درست در واقع از اون حالا پدیده رو داشته باشن. اما چی شد که جامعه شناسان میگن جامعه شناسی مثل علوم طبیعیه، پدیده‌های اجتماعی مثل پدیده‌های طبیعیه؟ از کجا این موضوع نشأت گرفت؟ بچه قرن 18 چه رویداد بزرگی در دنیا رخ داد میدونین؟ قرن 18 در انگلستان اتفاق افتاد. خوندین تو جامعه شناسی 11 همتون خوندین. آفرین، دقیقاً آیدا، انقلاب صنعتی. انقلاب صنعتی در قرن 18 در انگلستان رخ داد. خب انقلاب صنعتی نتیجهش چی بود؟ کنار خیلی نتایجی که داشت، یکی از نتایج مهمش این بودش که باعث شد که سرعت تولید خیلی بالا بره. به جای انسان ماشین کار میکرد دیگه، سرعت تولید خیلی بالا رفت. و اینم هم همیشه تو اقتصاد بدونید بچه ها، بالا رفتن سطح تولید یعنی بالا رفتن رفاه از جامعه در نظر بگیر تا کل جهان. هرچی انسان بتونه میزان تولید رو، تولید کالا، تولید خدمات افزایش بده، سطح رفاه مردم بالاتر میره. انقلاب صنعتی در واقع این اتفاق رو رقم زد، یعنی باعث شد که میزان تولیدات کالا خیلی افزایش پیدا کرد.
و همین باعث شد ثروت خیلی زیادی اومد سمت کشورهای اروپایی، کشورهای صنعتی. بسیار ثروتمند شدن بعد از انقلاب صنعتی، چون هی کالا تولید میکردن، بعد میرفتن تو کشورهای ضعیفتر به فروش میرسوندن، چی میگن، مواد اولیه اونها رو هم در واقع میگرفتن. به هر حال انقلاب صنعتی باعث شد ثروت زیادی دست اروپایی افتاد. این نتیجه چی بود؟ علوم طبیعی بود دیگه، صنعتی شدن هم بحث انقلاب صنعتی، بحث علوم طبیعیه. انقدر دانشمندان علوم طبیعی دچار موفقیت شدن، به خصوص موفقیت های مادی، که جامعه شناسان گفتن که بیایم جامعه رو مثل علوم طبیعی بدونیم و در واقع به خاطر موفقیت علوم طبیعی جامعه شناسان هم علاقمند شدن که شباهت جامعه و پدیده‌های حالا مثل ماشین و بدن انسان رو برجسته کنن و نظم جامعه رو مثل همون چینی ها مانند نظم اعضای بدن یا اجزای ماشین بدونن. یعنی گفتن که ماشین که مثلا حالا درست شد و خب خیلی استفاده های زیادی، خود رو منظورم اتومبیل که درست شد، بعد دانش های زیستشناسی پزشکی اینها که پیشرفت کرد، خب خیلی دستاوردهای بزرگی برای انسان داشت. گفتن حالا که تو اون علوم انقدر موفقیت کسب شده، ما بیایم تو حیطه جامعه شناسی هم این شباهت رو ایجاد بکنیم و بگیم که در واقع نظم جامعه هم مثل نظم میان مثلا خودرو، هر کسی باید سر جای خودش باشه. برنامه چی میگن، فیلم عصر جدید رو نمیدونم دیدین یا نه، عصر جدید نشون میده با چارلی چاپلین که انسان مثل یک ربات، یک ماشین، فقط این پیچه ها رو سفت میکرد. نمیدونم دیدین این فیلم رو، عصر جدید چارلی چاپلین رو دیدین؟ خیلی دقیقا همین جامعه شناسی طبیعیه بچه ها. حالا یه تیکش هم بتونید دانلود کنید ببینید، یه تیکه کوتاهش نشون میده چارلی چاپلین مثلا شاید طنزه ولی واقعیت جامعه بود. از صبح بلند میشد، مثلا میگم یه دستگاهی بود میاد صورتشو میشست، صبحانه رو میآورد میذاشت جلوش، میذاشت دهنش، بعد این بلند میشد میره عین این ماشین میرفت حالا کارخونه، اونجا وایساده بود، فقط مثل ماشین قطعات رو اینجوری صرف میکرد، دوباره میومد. یک وجودی، یک موجودی که انگار برنامه ریزی شده، براش نوشته شده یه سری حالا دستورات، طبق اونم داره عمل میکنه. دقیقاً بچه‌ها جامعه شناسی طبیعی رو داره میگه، یعنی انسانی که هیچ تفکری نداره، انسانی که فقط باید اون چی که بهش میگی و انجام بده، اینه که میگم زیادی نظم از این در واقع زاویه زیاد خوب نیست و مشکلات بعدی رو داره. خب اینجا فقط بچه‌ها یه سوال بنویسید، این که هم میتونید فقط خط بکشید این تیکر رو، همین که بنویسید چه عاملی باعث شد جامعه شناسان علاقمند بشن که جامعه رو مثل پدیده‌های طبیعی ببینن. سوالش اینجوری میشه، چه عاملی باعث شد جامعه شناسان جامعه را مانند پدیده‌های طبیعی بدانن، مثل بدن، پدیده‌های طبیعی مثل بدن بدانن؟ جوابش فقط میشه موفقیت‌های، البته ادامه‌ش هم بذاریم بده، موفقیت‌های دانشمندان علوم طبیعی و اینجا این که باعث شد نظم جامعه رو مثل نظم اعضای بدن بدونن. خب کنار عکس بچه ها دقت کنید، لامبروزو در واقع یک تحقیقاتی درباره رفتار جنایی جمجمه ها، اسکلت ها و مدل های در واقع مومی و اینها تحقیق انجام داد. برای چی بچه ها؟ در واقع لامبروزو یک در واقع روانشناس بود، جامعه شناس روانشناس، که چرا این کار رو کرد؟ گفتم جامعه شناس طبیعی مثل علوم طبیعیه، میخواست بیاد بگه که تمامه، یعنی به این نظریه برسه که همه کسایی که خلافکارن، جنایت کردن، قاتلن، هر چیزی، اینا از نظر ظاهری هم مثل هم هستن و با بقیه فرق دارن. یعنی میخواست یه چیز قابل مشاهده ارائه بده، یه چیزی که بشه آزمایشش کرد. اومد چیکار کرد؟ یک عالم جمجمه، هنوز هم هستش تو بود، اومد جمجمه آدم های مختلف رو
جمع کرد، آدم های همین جنایتکار و قاتل و اینها رو جمع کرد، بعد با روش تبیینی یعنی همون حسی، روش حسی تجربی، میخواست مجرم بودن یا نبودن رو با مشاهده ویژگی جسمانی و ظاهری تشخیص بده که از این سری از ابزار هم مثل نبض نگار و جمجمه نگار و آوا نگاش و اینها در واقع استفاده کرد. اینجا چی مهمه بچه ها؟ یکی از چیزایی که تو تستا میاد، آره نهایی نه فرناز، نهایی نیومده تا حالا نیومده، ولی تو تست خیلی اومده که مثلا 4 دانشمند رو اسمشون رو دادن، مثلا گفته کدوم آزمایشگاه حالا چی میگن مجرم شناسی و اینها رو برپا کرد، کدومشون نمیدونم تفهم رو پای مقدمه تبیین و مقدمه تفهم میدونست، کدومشون نمیدونم اثر حسون رو امتحان، اینا رو میگه بچه ها. حالا من هر جا برسیم بهش میگم، اسمش رو حتما برای تست، برای تستاتون بدونید. لامبروزو کسی بودش که در واقع با روش تبیینی میخواست مجرم بودن یا نبودن رو در واقع از شکل ظاهری تشخیص بده. اینم در مورد لامبروزو. این بخوانیم بدانیم و من بعد از اینکه درس تموم شد میگم بچه ها، مطلبش مهمه، اسمش مهمه آیدا، بیشتر اسمش مهمه. آدم اسمشو شما نمیخواد یاد بگیره چون تو تست میگن اسمو، شما فقط بدونید لامبروزو کسی بوده که این آزمایش رو انجام میده. حالا میگه بیاین طبیعت و جامعه رو مقایسه کنیم. مگه جامعه شناسا نمیگن مطالعه جامعه عین طبیعته، این دوتا مثل همه، بیاین در واقع مقایسه کنیم. اینجا اول یه سوال بنویسید، اینجا صفحه 29 قسمت بالا بنویسید نقش انسان در طبیعت چگونه است. نقش انسان در طبیعت چگونه است؟ جوابش از اینجا، طبیعت بیرون و مستقل از ماست. این یه نکته مهم، ما آن را پدید نیاورده ایم و قبل از ما وجود داشته. پس طبیعت کلن مستقل از انسانه و ما اونو به وجود نیاوردیم. تلاش ما برای شناخت قوانین طبیعت به هیچ وجه این قوانین رو تغییر نمیده. بچه ها این یه سعی غلط بسیار مهمه. تلاش ما برای شناخت قوانین طبیعت قوانین رو تغییر نمیده. حالا نقش ما چیه؟ ما میتونیم قوانین رو بشناسیم با استفاده از علوم طبیعی و تا جایی که قوانین طبیعی ما اجازه میده در طبیعت تغییر ایجاد کنیم و پدیده ها رو کنترل کنیم. پس نقش انسان چیه تو طبیعت بچه ها؟ اولا طبیعت مستقل از ماه، قوانین خودش رو داره. هر چقدر ما تلاش کنیم نمیتونیم قوانین طبیعت رو تغییر بدیم. شکار میتونیم بکنیم، میتونیم مطالعه کنیم طبیعت رو، در واقع قوانین رو بشناسیم و با استفاده از هم علوم طبیعی تا جایی که این قوانین، یعنی ببینید این چارچوب مشخصه، قوانین طبیعی تو این چارچوب، الان این تا مثال رو ببینید، عکس اینجا انداخته، در این که نحوه رشد گیاهان، مثلا میگم هندونه یک میوه جالیزیه، ما اینو دیگه نمیتونیم تغییرش بدیم، درخت هندونه در بیاریم، حالا شاید یه زمین این کار رو بکنیم مثال، ولی میتونیم مدلش رو با پیوندهای مختلف، دیدید که الان اینقدر میوه ها رو به هم پیوند میذارن، چیزای عجیب غریبی در میاد. این تو چارچوب خود قوانین طبیعت داریم تغییرات ایجاد میکنیم، کل قانون رو نمیتونیم تغییر بدیم. باید خاک باشه، باید بذر باشه، باید نمیدونم یه سری آب باشه، نور خورشید باشه، حالا خورشید نباشه، نورهای گلخونه شبیه ساز اینا باشه، تا بتونیم قوانین اصلی اینو نمیتونیم تغییر بدیم، ولی میتونیم مثلا پیوند بزنیم، مثلا نیا کن الان سیب قرمز و سیب بهس مینا سیب میوه های مختلف در واقع این کار رو انجام بدیم. من اتفاقا یه جایی رفته بودم تا آخر پاراگراف، آره عزیزم هست، تا آخر پاراگراف جالب بود، یه درخت میوه اونجا بود، یه بخشش زردالو بود، یه بخشش خلو بود، یه بخشش آلو بود، یه بخشش از این سیبای ریز بود، 5 میوه روی این درخت بود، خیلی قشنگ بود و هی پیوند زده بود.
فرد. خب پس اینی که گفتیم این که ما نمیتونیم قوانین اصلی طبیعت رو تغییر بدیم، ولی خب در جامعه، در مورد جامعه میشه تغییر داد. جامعه مثل طبیعت نیستش که بچه ها یک قانونی رو بذاریم بگیم که تا آخر عمر این قانون هست، هیچ تغییری هم نمیکنه. نمیشه، آدم ها متفاوتن. خب اینجا که دیگه سوال آیا جامعه مثل انسان و بدن، آیا طبیعت، همه اینا خیره دیگه، معلومه دیگه جوابش. اما حالا سوال، اگر جامعه را اینجا سوال بنویسید بچه اینجا، اگر جامعه را چرا؟ چی شده؟ من چه نهیدم شما چی دارین میگن دست شما رو میکنم این بر آره یه چیز جالب، یه بنده خدایی تعریف میکرد، میگفتش که همین نیروی انتظامی اینا بود، میگفت یه دفعه جالب بود یه محموله از مواد رو کشف کرده بودن، حالا شما این سوال رو بعدم بگم بهتون، توی محموله از مواد رو کشف کرده بودن، کلم بود. خب میگفت کلم رو هم اول که داره در واقع حالا شکل میگیره مواد رو اول میذاشتن، بعد دیدین که کلم وقتی شکل میگیره کلم بعد هیچ جوری نمیشه اصلا بازش کرد، کلمه دیگه، اصلا به ذهنت هم نمیرسه که توش چیزی باشه. بعد یه دفعه میگفت یک بار از این دفعات یکی از همین افراد نظامی همینطوری یه دونه کلم چیز کرد برای اینکه مثلا بشوره بخوره و یهو این رو دید و همون باعث شد که مثلا محموله رو کشف کردن. واقعا چیزای اگر این تفکرات تو مسیر درست شکل بگیره چه دستاوردهایی خواهد داشت. آره واقعا همین. ببین کلم از اول که بزرگ نیست، کوچیکه دیگه، همون ابتدا اون مثلا اینقدر موضوع میذارن، این همینطوری این رشد میکنه و درست میشه. تو مثل مثلا هندون اینا نیستش که پوست داشته باشه، پوستشو نه هنوز من این کار نکردم، حالا ببینیم چجوری میشه. خب بریم اینجا، اگر جامعه را فکر می کنم توش خیلی موفق باشم آیدا، خیلی خلاقیت ندارم تو این زمینه. اگر جامعه را مانند طبیعت واقعیتی بیرونی تصور کنیم، در آن صورت چه تأثیری بر جامعه داریم یا چه نقشی در جامعه داریم، فرقی نداره، در آن صورت چه نقشی در جامعه داریم. تو قسمت سوال قبلی نقش انسان رو در طبیعت گفتیم، تو این سوال گفتیم حالا اگه بیایم جامعه رو مثل طبیعت در نظر بگیریم نقش ما تو جامعه چی میشه. جوابش میشه این، از اینجا خط بکشیم. البته این تیکه سواله، این ببین اگر جامعه را مثل طبیعت تصور کنیم و واقعیتی بیرونی در واقع در نظر بگیریم، در آن صورت اصل جواب از اینجاست، ما فقط می توانیم از دانش‌های ابزاری خود استفاده کنیم، جامعه و پدیده‌های طبیعی رو بشناسیم، اما قادر نخواهیم بود تغییری بنیادی در جامعه به وجود بیاریم، چون نظم اجتماعی بیرون از ما و مستقل از ما و فقط با خودمون باهاش تطبیق بدیم. ببینید بچه‌ها، طبیعت رو شما در نظر بگیرید، کسی که جای کویری داره زندگی میکنه، کسی که داره تو جای مثلا مرطوب زندگی میکنه، اینا خودشونو بکشن، تمام انسان‌ها نمیتونن بیان مثلا میگم جنوب ایران یا مثلا کشورهای استوایی نمیدونم که رطوبت خیلی بالایی دارن، کنار دریا هستن، کنار ناخط استوا، طبیعتشون نمیتونن تغییر بدن. میتونن تغییراتی ایجاد بکنن که بتونن تو اون شرایط زندگی کنن و در واقع یک سری محدودیت ها رو از بین ببرن، ولی اون شرایط طبیعی رو نمیتونن تغییر بدن. خب این در مورد طبیعت. حالا ما اگر جامعه را مثل طبیعت بدونیم همین تفکر رو پیدا میکنیم. الان این جامعه ایران مثلا میگم
ما میگیم هیچ تغییری نمیتونیم توش ایجاد بکنیم. تنها کاری که میتونیم اولا که تن بسپریم به این جریان روان جامعه که داره حالا پیش میره. بعد اینکه بیام یه جاهایی رو تغییر این مدیر رو بیاریم بزنیم اون و اون یکی رو بیاریم بزنیم و این رئیس جمهور به اون یکی اون یکی بیاد بشه. تغییر اساسی نیست. همش داره مهره ها عوض میشه. همش داره نمیدونم شاید اصل قوانین سطحی داره عوض میشه. این میشه این. جامعه رو این طبیعت بدونیم و متاسفانه اگر تو این دیدگاه حالا جامعه شناسای تبیینی در مورد جامعه غرب اون نظم افراطی که تو خیلی از جوامع غربی بود رو داشتن در منظورشونه، میگن جامعه الان مثلا میگم مثال میگم تو یک جامعه دزدی زیاده، خب ما سعی کنیم کنترل کنیم ولی نمیتونیم تغییر بدیم، اساسا نمیتونیم تغییر بدیم، در واقع اینو دارن میگن. و سوال آخر این صفحه رو هم بنویسیم، نه دو تا سوال داره این صفحه، دو تا دیگه بنویسید. یکسان دانستن طبیعت و جامعه، یکسان دانستن طبیعت و جامعه، یکسان دانستن بله طبیعت و جامعه، ساعت چنده؟ خب یکسان دانستن طبیعت و جامعه چه نتیجه ای دارد؟ چه نتیجه ای دارد؟ جوابش میشه اینجا انسان را به پیچ و مهره های نظم اجتماعی تقلیل میده. یعنی میگه انسان هم میشه مثل اون پیچ و مهره های در واقع خودرو، قطعات خودرو، در حالی که جامعه برخلاف طبیعت مخلوق کنش انسانه و بود و نبود آن وابسته به انسانه. این یه جمله صحیح و غلط هم هستش بچه‌ها. این آخری در واقع جامعه، اینجا ببینید جامعه محصول و مخلوق کنش انسانه و بود و نبود آن وابسته به انسانه. ما اینجا گفتیم جامعه رو در واقع پدیده بیرونی اگر در نظر بگیریم مستقل از انسان اینجوری میشه، در حالی که نیست همچین چیزی، جامعه رو خود ما به وجود میاریم. و آخرین سوال که بسیار سوال مهمیه بچه، جز سوال پرتکرار نهایی هستش، در جامعه شناسی تبیینی انسان چه جایگاهی دارد؟ در جامعه شناسی تبیینی انسان چه جایگاهی دارد؟ خب جوابش میشه این سه خط. جامعه شناسی تبیینی میخواست انسان رو بر جامعه، مثلا این انسان اینجا باشه این جامعه، انسان مسلط بر جامعه باشه ولی برعکس شد، انسان اومد پایین جامعه اومد بالا، جامعه مسلط شد بر انسان. دقیقا همین اتفاق افتاد. پس در جامعه شناسی تبیینی میخواستن انسان رو بر جامعه مسلط کنن ولی برعکس شد، مغلوب جامعه شد. انسان در این دیدگاه صرفا یک موجود طبیعی پیچیده تر از سایر موجودات دیگه است. ببینید این کلید واژه است، در واقع بخش اصلیه، موجود طبیعی پیچیده، در واقع گفته تو دیدگاه جامعه شناسی تبیینی به جای اینکه انسان بر جامعه مسلط بشه مغلوب جامعه شده و میگه انسان هم یک موجود طبیعی فقط یکم پیچیده تر از بقیه تا دانسته میشود جوابش. این تیکم که سعی و غلطه، انسان با موجودات طبیعی تفاوت های بنیادی داره دیگه، تمام میدونیم دیگه. بریم صفحه بعد که آخرم بگم و تمام اون بخوانیم بدانیم فکر کنم بمونه برای جلسه یه آینده. خب بچه ها پارسال توی جامعه شناسی، نه جامعه شناسی دهم، معذرت میخوام، تو جامعه شناسی دهم ما دو تا دیدگاه جامعه شناسی داشتیم، دو تا نگاه توی جامعه شناسی به جوامع. یادتونه چی بود اون دو تا نگاه، دو تا دیدگاه چی بود؟ آها آفرین آیدا، یکیش خطی بود یا تک خطی یا طولی، یکی دیگه چی بود؟ نه درس اول نه، عرضی. آفرین. ببین ما دو تا نگاه داشتیم تو جوامع، بله عرضی، طولی و عرضی. جامعه شناسی طولی رو تک خطی هم میگفتیم، نگاه تک خطی یا در واقع طولی به جوامع.
جامعه شناسی تبیینی بچه‌ها دقیقاً نگاهش طولی یا تک خطیه. دقت کنید، جامعه شناسی تبیینی جامعه رو مثل پدیده طبیعی پیچیده میدونه. اینه که گفته بود تفاوت میان جوامع رو تنها تفاوت کمی میدونه. تفاوت میان جوامع رو تنها تنها تفاوتی کمی میدونه. از این منظر برخی از جوامع از جوامع دیگه پیچیده ترن و تواناترن. ببینید نگاه تک خطی میگفت چی؟ یا طولی میگفت جوامع پیشرفته در واقع انتهای این خط هستن، جوامع عقب مانده در ابتدای راهن. بعد میگفت در واقع تفاوت این جوامع تو چیه؟ تو اینه که این جوامع این مسیر رو رفتن و به پیشرفت رسیدن. اینا تواناترن، توانمندترن، در واقع میگفتن تقسیم کار ارگانیکی دارن. حالا این حرفا، این جوامع در واقع ساده ترن نسبت اون جوامع و توانمندیشون بله عقب مانده. میگفتن باید خودشو برسونه به جوامع پیشرفته. که بعد گفتیم دقیقاً تو جامعه شناسی دهم گفتیم نتیجه این دیدگاه تک خطی بچه ها نظریه استعمار بود، که میگفتیم این جوامع به هوای اینکه به اینا کمک کنن، به بهانه کمک کردن، میومدن اینها رو تحت استعمار خودشون میگرفتن. حالا ما با این نظریه استعمار اینجا کاری نداریم، فقط اینو یادآوری کردم که بدونید نتیجه دیدگاه طولیه. حالا جامعه شناسای تبیینی همینو میگن. سوال بنویسید جامعه شناسی تبیینی. آفرین، دقیقاً همین موضوع، همه راه‌ها به روم قطع میشه. این مال دوره باستانه. خب جامعه شناسی تبیینی تفاوت میان جوامع مختلف را چگونه میداند یا میبیند؟ چگونه میبیند؟ توضیح ده. اولین نکته که باید بگید اینه تفاوت کمی میبینه. خب از این منظر برخی جوامع از برخی دیگه پیچیده ترند در رفع نیازهای خودشون، تواناترند و پیشرفته ترند. طرفداران این دیدگاه میگن همه جوامع مسیر یکسانی به پیش در واقع طی میکنن و از جوامع ساده به جوامع پیچیده تبدیل میشون. این همون نگاه طولی یا تک خطی. پس نگاه جامعه شناسی تبیینی به تفاوت جوامع که میشه این. رسمت دیگه چیز خاصی نداره، میگه انسان مثل موجودات طبیعی ویژگی های مادی و حسی هم داره، به خاطر همین توی بخشی قوانین مشترک بر اون حاکمه و میتونیم در واقع تو این زمینه ها کار انجام بدیم. مثل اینکه مثلا مثلا نگاه کنید، میگم فرناز اون رو میگم بهتون. ببینید مثلا به مرغا واکسن میزنن برای جلوگیری از بیماری، به انسان ها میزنن. پس یه سری ویژگی های این جمله صحیح و غلط ممکنه بیاد بچه ها، صحیح و غلط. انسان و مبینه خیلی بدن میاد دست خودم میسته حالا بعد میشه. انسان مثل موجودات طبیعی ویژگی های طبیعی و حسی هم داره. خب تو خیلی از جاها اصلا ببینید خیلی از واکسن ها داروها رو حیوانات میان آزمایش میکنن، بعد نتیجهش رو میارن رو نتیجه که داد در واقع تعمیمش میدن به انسان. پس ویژگی های مشترک داره انسان از نظر طبیعی هم با موجودات طبیعی، ولی خب میتونیم به سر قوانین هم شناسایی کنیم، ولی همه یه بعد انسان این نیستش. آره لوازم آرایشی هم که خب خیلی از در واقع بخش های گیاهی و حیوانی در واقع استفاده میشه. دقیقاً
خسته نباشید بچه ها، انشاءالله برای جلسه آینده درس سه رو خوب بخونید. این زیرنویس عکس چیز خاصی نداره، با اون بخوانیم بدانیم، انشاءالله جلسه بعد میگم. خدا میسپارمتون، مراقب خودتون باشین تا ساعت بعد.